سلام دوستای گلم. توی این قسمت اینستالر پروژکت رو می‌خوایم با هم دیگه پیش بریم. ممکنه براتون سوال بشه که چرا دسکتاپ اپلیکیشن یا اصلا چرا WPF. باهاتون شرط می‌بندم حتی فکرش هم نمی‌کنید هزاران برنامه‌نویس دیگه مثل شما هنوز هم با گسترش برنامه‌های وب توی بسیاری از موارد برنامه‌های دسکتاپ رو انتخاب و استارت می‌زنن. من علی ام و به چنل خودتون خوش اومدید. اگه چنل رو ساب نداری حتما ساب کن، اون زنگوله رو هم بزن تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندی. بریم سراغ سایت رفرنس یعنی microsoft.com. توی اولین قسمت گفته باید اکستنشن رو نصب کنید و فایل نصبی اکستنشن رو برامون گذاشته. توی این پیج یه سری توضیحات داده که سعی می‌کنیم توی آموزش خودمون اکثرش رو پوشش بدیم، ولی بد نیست اگه خودتونم یه سری به این پیج بزنید. فایل نصبی رو دانلود میکنید و بعد از نصبش براتون اکستنشن روی ویژوال استودیو نصب میشه. اگه این پروسه رو دوست ندارید میتونید به یه روش دیگه اکستنشن رو نصب کنید روی ویژوال استودیو، یعنی اینکه مستقیما وارد ویژوال استودیو بشید، تب اکستنشن، منیج اکستنشن، اینستالر، مایکروسافت ویژوال استودیو اینستالر رو انتخاب کنید و نصبش کنید. باید اینو توضیح بدم که وقتی این اکستنشن براتون نصب میشه حتما باید ویژوال استودیو رو ببندید و دوباره بازش کنید تا اکستنشن براتون اعمال بشه. بعد از اینکه ویژوال استودیو رو باز کردید، حالا پروژه یا جدید دارید یا اینکه پروژه رو از قبل دارید یا اینستالر براش بخواد بسازید. نیو پروژکت، یه سری پروژکت جدید براتون اضافه شده که ستاپ ویزارد یه سری مراحل از پیش ساخته داره که فایل اجرایی ازتون میگیره، یه سری فایل ازتون میگیره، یه سری توضیحات ازتون میگیره و خودش براتون فایل ستاپ رو میسازه. ولی ما از ستاپ پروژکت میریم که از صفر خودمون همه رو بسازیم. create، اینجا یه ستاپ بهمون میده، یه پروژکت جدید که داخل اون تارگت ماشین رو داریم و یه فایل اجرایی قرار بهش اضافه کنیم. پروژکت آوتپوت، فایل اجراییمون موویز پراجه. پابلیش آیتم رو حتما بذارید. اینجا سه تا گزینه اکتیو، دیباگ و ریلیز داریم. کانفیگوریشن که میذارم رو همون اکتیو باشه و اوکی. توی بیسیک ترین حالت ممکن ما لازم داریم که یه پابلیش آیتم داشته باشیم، یعنی پابلیش اون فایل اجرایمون و مسلماً یه آیکون فایل و موویز پراج. من آیکون خود برنامه رو انتخاب میکنم. مرحله بعد که یکی از مهمترین مراحل پروپرتیز خود ستاپه. توی این قسمت آیکون ستاپ رو انتخاب میکنیم، براوز، همین آیکونی که الان انتخاب کردم و اوکی. دیفالت کامپانی نیم، این رو من براش پروگرامر سیتی در نظر میگیرم. آپشن بعدی که مهمه، حتما برای آپدیت های بعدیتون باید ترو در نظر بگیرید، دیتک نیو اینستالرز ورژن. و آپشن بعدی اینستال آل یوزرز، اگه فالس باشه فقط برای کارنت یوزر نصب میشه، اگه ترو بذارید به صورت پیش‌فرض برای همه کاربرای اون سیستم. آپشن بعدی مانیفکچر که من دوباره پروگرامر سیتی در نظر میگیرم. دوتا ایونت اینجا دارید که میتونید براش دوتا ایونت قبل از بیلد ستاپ و بعد از بیلد ستاپ در نظر بگیرید که چه اتفاقی بعد یا قبلش رخ بده. پروداکت نیم رو داریم که فایل نصبی دقیقا به همین اسمه. موویز اپ براش در نظر میگیرم. اگه خواستید پابلیش های بعدی رو بدید حتما ریموو پریویوس ورژن رو بذارید که فایل های قبلی برنامه رو حذف و فایل جدید برنامه رو نصب بکنه.
آپشن بعدی که مهمه تارگت پلتفرم هست که بسته به نوع برنامه تو میتونید x64 و x86 در نظر بگیرید. تایتل خود ستاپ و ورژن. ما چون اولین باره داریم برنامه رو نصب میکنیم ورژن 1 و در صورت توسعه برنامه ورژن ها ارتقا پیدا میکنه که فایل ستاپ بتونه به فایل های قبلی رو حذف و فایل بعدی رو نصب بکنه. بعد از اون سراغ فایل پابلیش میریم. اینجا سه تا فولدر داریم: اپلیکیشن فولدر، یوزر دسکتاپ و پروگرامز منو. توی مرحله بعدی ما لازم داریم که یه شورتکات از برنامه‌مون بسازیم و به دسکتاپ کاربر منتقل کنیم. کریت شورتکات و اسمش رو همون موویز اپ میذارم. الان باید انتخاب کنیم که این شورتکاتی که ساختیم تارگت آیکونش چیه. کلیک راست، پراپرتیز، بعد از اون آیکون، براوز و اوکی. بعد از انتخاب آیکون حواستون باشه حتما فولدر رو روی دسکتاپ و ورکینگ فولدر رو همچنین روی دسکتاپ بذارید. الان وارد فولدر میشیم. موویز اپ برامون ایجاد شد. بعد از اون کارمون با تارگت ماشین تموم میشه و سراغ ستاپ پراپرتیز میریم. اول از همه کانفیگوریشن رو داریم که اگه روی اکتیو گذاشته باشیم بسته به اون کانفیگوریشنی که الان هست و انتخاب کردیم خودش میاد دوباره انتخاب میکنه دیباگ یا ریلیز. پس همون اکتیو میذاریم باشه. گزینه بعدی که مهمه کامپرسیشنه که شامل دو تا گزینه Optimized for Speed و Optimized for Size هستش. اسپید رو برای زمانی که پکیج رو میخوایم با سرعت بهینه و راحت‌تر نصب بشه انتخاب میکنیم. Optimized for Size رو برای زمانی که میخوایم فایل نصبیمون حجم کمتری داشته باشه انتخاب میکنیم که همون اسپید به نظرم بهتره چون فایل نصبی ما انقدری حجم نداره. گزینه بعدی که خیلی مهمه prerequest هست، پیش نیازها هستش که میتونیم مشخص کنیم که پیش نیاز برنامه ما چیه. به صورت خودکار خود اینستالر مشخص میکنه که آقا تارگت فریم شما چی بوده و همون رو انتخاب میکنه. ولی در صورتی که نیاز داشته باشید SQL سرور یا هر فایل دیگه نصب بکنید اینجا قابل انتخابه که قبل از اینکه برنامه اجرا بشه برای شخص دانلود و نصب بشه. اوکی. توی مرحله بعد میریم برای نصب. لازمه بگم اول باید بیلد بگیرید تا فایل اینستالر براتون ساخته بشه. بعد از اون آپشن اینستال و آنینستال برای شما فعال میشه. successful و اینستال. خب مسیر پیش‌فرضی که خود برنامه براش مشخص کرده به نام کمپانی نیم و پروداکت نیم. همونجور که ما مشخص کردیم پروداکشن برای ما روی همه یوزرهای فعال ساخته میشه و بازم ما میتونیم جاست می بزنیم برای کانکت یوزر و ادامه و successful install. بریم که ببینیم برنامه به درستی نصب شده یا خیر. خیلی خوب، بسیار عالی. اگه تا اینجای آموزش برات کاربردی بود لایک یادت نره تا این آموزش به بقیه دوستانی که نیاز بهش دارن پیشنهاد داده بشه. به این نکته مهم اشاره کنم که توی خیلی از موارد که دوستان و همکاران بهش برخوردن و حتی برای خودم هم پیش اومده اینکه فایل دیپندنسیز به صورت اتوماتیک کپی نمیشه. دلیلش رو نتونستم پیدا کنم و بهترین راه حل اینه که به صورت دستی اونو به ستاپ پروژکت اضافه کنید. شاید برای شما پیش نیاد ولی بهتر این کار رو بکنید تا به این مشکل بر نخورید. و اما مبحث مهم ورژنی. اگه شما نیاز داشته باشید که برنامه‌تون رو توسعه بدید و ورژن های جدید رو به دست کاربر برسونید که بتونه برنامه‌اش ارتقا بده، به راحتی میتونید از قسمت پراپرتیز ورژن رو
همون رقم که لازم دارید بالا ببرید، ولی دقت کنید که remove previous version true باشه و detect newer version هم true باشه. yes و rebuild. ورژن حال حاضر برنامه‌مون 1.0.0 هستش. زمانی که ورژن بعدی رو رسم می‌کنیم next ورژن برنامه عوض میشه. اگه حین نصب برنامه‌تون به مشکل یا باگی برخوردید حتما توی کامنت ازم بپرسید و خوشحال میشم که پیشنهادات و انتقاداتتون رو هم حتما توی کامنت برام بنویسید. امیدوارم هیچ وقت سطح دانش دیروز امروزتون یکی نباشه. See you around.